درود دوستان نازنینم، خیلی خوش اومدین به کانال آکادمی بهار عسکری. باعث افتخارم هستش که در خدمتتون هستم. قراره که این کیف فوق العاده رو بهتون آموزش بدم. یه کیف خیلی جذاب، دوست داشتنی که مطمئنم بچه‌ها خیلی خیلی دوستش خواهند داشت. شما میتونید این کیف رو ببافید، بعد این پشتش دوتا بندینک کوله پشتی وصل کنید و این قسمت رو دکمه مگنتی بزنید و به عنوان یک کوله پشتی کوچولو استفاده بکنید، یا حتی توش کیسه بذارید و سرش رو جمع بکنید برای اینکه بچه‌ها وسایلشون رو توش بذارن، یا اینکه همین شکلی مثل من بند وصل کنید. توی آموزش گفتم که اگر بخواید بند بافت هم وصل بکنید به چه صورت هستش. یک کیف فوق العاده بامزه شده و خودم خیلی دوستش دارم، خیلی خیلی دوست داشتنی شده. امیدوارم که دوستش داشته باشین. قبل از اینکه بریم آموزش رو شروع بکنیم حتما مطمئن شو که این کانال رو سابسکرایب کردید، به خاطر اینکه آموزش های این کانال رو دارید میبینید چقدر یونیک و خاص و فوق العاده است. خیلی دوستتون دارم. بریم آموزش رو با هم شروع کنیم. حتما دیسکریپشن رو بخونید چون اطلاعات بیشتری رو برای شما اونجا گذاشتم عزیزان دلم. بریم که آموزش رو با هم شروع کنیم. خب دوستان نازنینم، برای شروع من با قلاب شماره 5.5 و نخ رافیا تابیده دولا میخوام بافتم و انجام بدم. یه دونه مارکر هم میذارم کنار دستم که ابتدای رجم رو بتونم مشخص بکنم. برای شروع باید ماجیک رینگ بزنم و توی ماجیک رینگ 8 تا پایه کوتاه ببافم. قانون گرد بافی رو ما قبلا داشتیم اما چند رج باهاتون همراه هستم و بعد بافت رو می نویسم براتون. قانون گرد بافی رو مجدد توی دیسکریپشن، پس حتما دیسکریپشن رو بخونید چون بافت قسمت دایره صورت، جلو و پشت و همچنین دایره بینی کاملا شبیه هم هستش، فقط تعداد رج ها متفاوت هستش که من کامل میگم چند رج بافتم. شما بسته به نوع قلابتون و نوع نخی که انتخاب میکنید، چون میتونید نخهای دیگه هم انتخاب بکنید و قلاب متناسب با اون ضخامت رو در نظر بگیرید. من می نویسم براتون توی دیسکریپشن تعداد رو و شما میتونید این بافت رو بزرگتر یا کوچیکتر ببافید، بستگی به خودتون داره. پس قانون گرد بافی رو که توی خیلی از آموزش ها براتون نوشتم تو دیسکریپشن ویدیو هم براتون می نویسم. خب یه دونه زنجیره زدم که این نخ روی کار فیکس بشه. حالا باید توی این ماجیک رینگ 8 تا پایه کوتاه ببافم. فقط دقت کنید بچه‌ها، چون نخ دولا هست کامل نخ رو بگیرید و قلاب هم بزرگه. خب ببینید، 1 توی ماجیک رینگ، 2 3 وقتی نخ دولاست حتما حواستون باشه که قلاب رو وارد این وسط بکنید و بعد بافتو بزنید. 4 5 6 ببینید 6 تا پایه که بافتید نخو میگیرید میکشید، نه اونقدر که هیچ فضایی نمونه ولی یه ذره فضا بمونه که بعد بتونید 2 تا دیگه پایه توی این ماجیک رینگ ببافید. ببینید 7 و آخریش 8 تا. خب به این صورت رج اول 8 تا پایه کوتاه توی ماجیک رینگ میبافید. خب حالا میایید و این قسمت رو به این شکل جمع میکنید. خب نکته ای که هست این هستش که ببینید برای رج 2 باید تو تمام این پایه ها 2 تا پایه کوتاه ببافیم. خب یعنی اولین پایه که یه ذره شاید سخت باشه، قلاب ضخیم رو واردش کردن، میتونید با یه قلاب کوچیکتر فضا رو باز کنید و بعد با این قلاب دیگه ببینید بافتتون رو انجام بدید. تو این پایه من 2 تا پایه میبافم. ببینید قلاب وارد میشه، 2 تاشو میگیرم و 1 و تو همین پایه دومی رو میبافم. این پایه اول یه ذره شاید سخت باشه ولی بعد درست میشه. خب شما میتونید بچه ها بست مخفی هم بزنید، ولی چون نخ من خیلی ضخیمه
بسته مخفی خیلی جذاب نمیشه، اون مدل بسته مخفی که تو کلبه بهتون آموزش دادم. برای همین بدون بست میبافم، این رو گرد بافی میکنم که بسته مخفی بزرگ نباشه و زشت بشه. خب پس الان من توی یه دونه پایه 2 تا پایه بافتم، توی این پایه 2 تا، توی این 2 تا 2 تا 2 تا تا انتهای رج 2 ما 16 تا پایه خواهیم داشت، چون ابتدای رج 8 تا اولین رج رو بافتیم، بعد توی هر رج 8 تا پایه اضافه میشه. خب پس توی پایه دوم میام و 2 تا. بچه خیلی اگر با نخ رافی و کاغذی دولا دارید باف میزنید خیلی به دستتون فشار نیارید. ببینید دستتون رو اینجوری نخ رو بگیرید، خب قلاب رو وارد میکنید، بعد نخ رو که گرفتید میاریدش بالا این حلقه رو و اینطوری نخ رو بندازید رو قلاب و بعد آروم این رو باف بزنید. دوباره میایید توی پایه بعد این کار رو میکنید. ببینید 2 تا پایه تا انتهای رج توی هر کدوم از این پایه ها 2 تا میبافید و میشه 16 تا پایه. خب ببینید 2 4 6 8 10 12 13 14 15 و 16 تا پایه داریم. حالا این مارکر رو برمیدارم، پایه اول رو یه دونه میبافم، پایه دوم افزایش میدم یه دونه افزایش، یه دونه افزایش و تا انتهای رج 8 تا پایه دیگه اضافه میشه و در انتهای رج 3 24 تا پایه خواهیم داشت. پایه اول رو میبافم یه دونه، ببینید مارکرش رو میذارم به این صورت. خب میریم تو پایه دوم و افزایشش رو میبافیم، ببینید 1 و 2 تا انتها این کار رو 8 مرتبه انجام میدید. یه دونه پایه افزایش، یه دونه پایه افزایش، یه دونه پایه افزایش تا انتهای رج که 24 تا پایه خواهید داشت. به این ترتیب یه دونه پایه میبافم و توی پایه بعد افزایشش رو انجام میدم. خب این کار رو تا انتهای رج انجام بدید. دوستان نازنینم من رج 3 رو هم تموم کردم. در انتهای این رج 24 تا پایه دارم. حالا میخوام بافت رو ادامه بدم، فقط اینکه یکی از نخام کوتاه شد، میخوام نخ اضافه رو وصل کنم. گفتم بهتون بگم. ببینید چون که ما 2 تا نخ داریم، برای اتصال بهترین روش این هست که من قبلا هم آموزشش رو گذاشتم، این 2 تا نخ رو اینجوری اینطوری بذارید، این یکی رو اینی که زیر هست رو بیارید رو، یه دونه گره ایجاد کنید. خب بعد این گره رو با هم 2 تاشو یکی بکنید و نختون رو بکشید. اینطوری بافتتون خیلی محکم میشه. یه روش دیگه هم هستش که بعدم بهتون میگم. الان این روش برای این مدل بافت خیلی بهتون کمک میکنه. خب حالا میخوایم بریم رج 4 رو باف بزنیم. همونطور که قبلا توی گرد بافی های اصولی گفتم، به خاطر اینکه ما الان 8 تا پایه داریم، اگر این افزایش ها بچه ها رو هم بیفته 8 ضلعی میشه بافته اون. ما میخوایم سر خرسمون گرد بشه. چی کار میکنیم؟ قانون گرد بافی رو که توی دیسکریپشن براتون نوشتم و قبلا هم خدمتتون توی آموزش های خیلی زیادی داشتیم، دوباره براتون مینویسم و اینجا هم مجدد توضیح میدم برای عزیزانی که تازه وارد هستن توی این کانال. ببینید بچه‌ها، توی رج هایی که تعداد پایه های کوتاهمون مثلا میایم 2 تا پایه و بعد افزایش میدیم، یعنی این 2 تا زوج هست، میایم اولین گروهی که میبافیم 2 تا رو تقسیم بر 2 میکنیم، یه دونه‌شو میبافیم بعد افزایش میدیم، بعد میایم 7 مرتبه 2 تا پایه یه افزایش، 2 پایه یه افزایش، 2 پایه یه افزایش، اینو انجام میدیم تا آخر در انتهای رج یه دونه پایه میمونه، چون که اینجا اون 2 تا رو تقسیم کرده بودیم. این کارو میکنیم که افزایش ها روی هم نیفته. رجی که فرد هست همون حالت خودش، 3 پایه افزایش، 3 پایه افزایش، اینو انجام میدیم بدون اینکه بشکنیم اون تعداد رو. رج بعدی میشه 4 پایه افزایش دیگه، درسته؟ 4 زوجه، 4 رو تقسیم بر 2 میکنیم، 2 تا پایه افزایشی رو میبافیم اولین سری افزایش رو، بعد میایم 4 پایه افزایش، 4 پایه افزایش، 4 پایه 7 مرتبه این کارو میکنیم. در انتهای رج 2 تا پایه میمونه، اون 2 تا رو هم تکی میبافیم که به اضافه این 2 تای اول رج میشه 4 تا دیگه، درسته؟ با این کار فقط ما این جابجایی افزایش ها رو داشتیم که این افزایش ها رو هم نیفته. رج بعد میشه 5 تا پایه افزایش، 8 مرتبه این کارو انجام میدیم. رج بعد 6 تا پایه داریم، بعد افزایش 6 زوج، 6 رو تقسیم بر 2 میکنیم، 3 3
3 تاشو میبافیم افزایش میدیم، بعد 6 تا پایه افزایش، 6 تا پایه افزایش، 6 تا پایه افزایش، در نهایت هم 3 تا پایه میمونه که اون 3 تا رو میبافیم. این کل قانون گردبافی هست که براتون توضیح دادم. یه رج و دو رج دیگه هم با شما میبافم و بعد خودتون این سر خرستون یا اندازه کیفتون، قطر کیفتون به هر اندازه که دلتون خواست میتونید با همین قانون باف بزنید. در نهایت هم من به شما میگم که برای من چند سانت شده قطر کار و من چند تا پایه بافتم. خب ببینید الان من باید 2 تا پایه ببافم، افزایش 2 تا رو تقسیم میکنم، اولیشو میبافم. خب من تا رج 20 برای شما قانونشو می نویسم. اگر دولا ببافید اصلا 20 رج نیاز نیست. خب ولی خب حالا می نویسم که شما راحت باشین. خب یه دونه رو بافتم، بعد میرم تو پای بعد افزایشیشو می بافم. ببینید با این روش افزایش ها روی هم نمیافت. ببینید اگر احساس کردی بافتتون شلوول شده یا سفت‌تر شده حتما بازش کنید و دوباره ببافید. خب چون خیلیاتون به من میگین بافت یک دستی ندارم، میزان کشش نختون توی دستتون باید در تمام طول باف یکسان باشه. خب یه دونه پایه بافتم، افزایشش رو دادم، حالا 2 تا پایه افزایش، 2 تا پایه افزایش، 7 مرتبه این کار بچه‌ها باید تکرار کنید. این یه دونه‌شو بافتم. خب این نخ رو اینجا من گره زدم بچه‌ها، توی رج بعد چون این بالا قرار گرفته گرهش، توی رج بعد توی بافتم میتونم مخفیش کنم. خب الان هم میتونم مخفیش کنم، اینو بیارم پایین. خب این کار رو هم میتونم بکنم، ولی چون این بالا قرار گرفته اینو اینجا نگه میدارم، بعد توی رج بعد این رو مخفی میکنم. خب یه دونه پایه بافتم، پایه بعدی رو هم میبافم. ببینید الان اینجوری کردم این به پایین هدایت شد. خب میتونم بیام این رو چون هدایت شد به پایین اینجا میذارمش. خب به این صورت خودش هر طرف رفت، شما میتونید بعداً مخفی کنید. ببینید اینجا الان مخفی شده، ذرم بکشم گرهش کامل محو میشه. خب یه پایه افزایش، 1 2 تا پایه بافتم، حالا میام افزایش رو اعمال میکنم، 1 و 2. خب اینطوری یه پایه تکی، 2 تا پایه تکی. خب حالا توی این پایه افزایشش رو انجام میدم، 7 مرتبه 2 پایه افزایش، 2 پایه افزایش، در نهایت هم یه دونه تک پایه میمونه. ببینید یه دونه پایه افزایش، 2 تا پایه افزایش، 2 تا پایه افزایش، مجدد 2 تا پایه افزایش. ببینید 1 2 افزایش تا آخر این باف رو انجام میدید و در انتهای این رج هم 8 تا پایه به پایه های رج قبل اضافه شده و میشه 32 تا. خب عزیزان ببینید در انتهای رج یه دونه تکی بافتم، اینجا یه تکی بافته بودم، میشه 2 تا پایه افزایش، 2 تا پایه، این شکلی میشه دیگه. درسته؟ فقط جابجا میشه این افزایش ها. حالا رج بعدی باید 3 تا پایه افزایش ببافم و چون رج فرد هست منظورم اینه که 3 تاش فرده و ببینید 1 2 3 4 5 از نظر تعداد رج هم فرد میشه. خب پس اینطوریه. ببینید این دیگه شکسته نمیشه، همون 3 تا افزایش، 3 تا افزایش، همین کار رو 8 مرتبه انجام میدید و 8 تا به تعداد پایه هاتون افزوده میشه و من قانون گردبافی رو برای شما تو دیسکریپشن می نویسم، پس لطفاً دیسکریپشن رو بخونید. ببینید بچه‌ها من این باف رو برای 2 طرف باید انجام بدم. این یه طرف رو باف زدم و ببینید بعد از اینکه بافت هم زدید بخارش بدید که من باید هنوز بخارش بدم. خب و این بافت برای من از اینجا از این لبه بخوام حساب کنم تا این لبه شده 19 سانت، نزدیک 20 سانته. خب شما 19 تا 20 سانت میتونید این باف رو انجام بدید و من ببینید 2 4 6 7 8 رج باف زدم و در انتهای این رج ببینید تعداد پایه هایی که باف زدم 2 4 6 تا پایه افزایش بوده، 2 4 6 پایه افزایش. این شکلی بافت رو انجام دادم
اولش 3 پایه، چون که 6 تا رو شکوندم دیگه، 1 2 3 تا پایه افزایش، بعد 6 پایه افزایش، 6 پایه، این کار رو انجام دادم. در نهایت هم 3 تا پایه‌اش رو بافتم. و بعد هم یک رج تزیینی دارید که دوست دارید اینو انجام میدید، دوست ندارید این رج تزیینی لبه رو انجام نمیدید. من این رو به اندازه این یکی میبافم، رج تزیینیش رو بهتون نشون میدم. برای قسمت پوزه هم من همین باف رو دقیقاً انجام دادم با رنگ دیگه و 1 2 3 4 5 رج باف زدم. ببینید این قسمت، اینم سانت بزنم که شما ببینید 5 رج، این یکی شده 12 سانت. اگر از این طرف بخوام اندازه بزنم که شما قشنگ ببینید، ببینید 12 سانت شده. خب حالا شما یک دایره نسبت به این یکی کوچیکتر نیاز دارید که این یکی 19 سانت، این 12 سانت و این یکی رو هم که باید باف بزنید. خب که به اندازه این بشه، این دو طرف میشه بافت جلو و پشت کار. خب من اینو مثل این میبافم، برمیگردم لبه تزیینی رو هم بهتون میگم و بعد میریم قسمت گوش ها و تبله و همونطوری که گفتم برای گوش ها ما قلاب کوچیکتری رو برمیداریم. خب دوستان نازنینم، من بافتم و تا اینجا انجام دادم و بخار دادم کارمو. یه نکته میخوام تو این قسمت آخر بهتون بگم. ببینید ما چون که بافتمون رو به صورت اسپایرل انجام دادیم و احتمال داره که این قسمت حالت پلکانی بشه، چند تا پایی آخر رو صفر ببافید خب که قدش کوتاه بشه و خیلی اون حالت پلکانیش دیده نشه. یعنی تا جایی که میتونید قدش رو ببینید کوتاه ببافید. خب این 3 4 تا پایه آخر رو ببینید نسبت به اینا کوتاه تره و حتما بخار بدید کارتون رو، چون که احتمال خیلی زیاد این کار جمع میشه یا کج و کله میشه. خب ببینید این 3 تا پایه آخر، 3 4 تا پایه آخر رو من کوتاه‌تر بافتم و بافتمون تقریبا یه ذره پلکانی شده، اونقدر نسبت به اینکه دولا هست پلکانی نشده. رج تزیینی لبه به خودتون بستگی داره. باید ببینید آیا دوست دارید که بافت لبه این شکلی باشه یا مثل این صاف باشه، یعنی همین بافت رو داشته باشید. من به خاطر اینکه این افزایش ها اینجوری نباشه میام و یه رج بست میزنم دور تا دور. خب شما میتونید بست رو تو مدل های مختلف ببافید. میتونید لبه کار بست بزنید، یعنی از همینجا شروع کنید لبه کار رو بست بزنید خب به این صورت، یا میتونید توی لوپ های پشتی، یعنی توی این لوپ پشتی و لوپ سوم بست بزنید. این به خودتون بستگی داره. خب پس این بافت تزیینی لبه یا میتونه بست معمولی باشه که اینطوری قرار میگیره خب، یا میتونه این شکلی باشه. ببینید من اینطوری زدم. باز هم میگم هر مدلی که خودتون دلتون بخواد میتونید این قسمت رو انجام بدید. من اومدم توی لوپ پشتی و بست زدم این شکلی، ببینید اینطوری بست زدم و هر کدوم از این پایه ها رو یه دونه توش بست میزنیم توی لوپ پشتی. من همونطوری که گفتم این قسمت رو به خودتون واگذار میکنم که میخواین چطور باشه. میخواین بست ساده باشه، میخواین بست تو لوپ پشتی باشه، میخواین اصلا بست نزنید و دور تا دور این کار رو میکنید. ببینید بچه ها این شکلی میشه. خب و تا آخر اینجا هر کدوم از این پایه ها رو میتونید بست بزنید. باز هم خدمتتون عرض میکنم که میتونید بست بزنید. خب این از این. من الان یه ذره کارم خیسه چون که بخارش دادم کم سخته. ببین دونه دونه من اینها رو بست میزنم و در انتها نخم رو بلند قطع میکنم چون که میخوام برای دوخت ازش استفاده کنم. و همونطوری که گفتم قسمت قطر این کار، ببینید قسمت قطر این کار هم 19 سانت شده. 2 تا از این باید باف بزنید. خب بچه ها ببینید من این باف رو زدم و بعد از این که بست هم میزنید حتما کارتون رو بخار بدید که این بست ها باعث نشه که کارتون جمع بشه، چون بست یه ذره کار رو جمع میکنه به خودی خود. خب حالا میام پایی آخر رو هم بست میزنم. ببینید اینطوری بست میزنم و بعد نخ رو بلند قطع میکنم که این نخ برای دوخت
تبله به این قسمت میتونه استفاده بشه. خب این نخو قطع کردم و اینو بخار میدم. خب حتما بخارش بدید و صافش بکنید. خب اینو بخار میدم، میذارم برای بخار کنار. حالا بچه ها ببینید میخوایم گوشاشو ببافیم. ما الان باید 2 تا گوش برای این کیف خرسمون ببافیم و یه تبله برای دور تا دور دیواره. خب برای اینکه گوشش رو ببافیم نخ 1 لا برمیداریم و همچنین قلاب شماره 3.5. خب یعنی نخ و قلابمون نازکتره، چون ما نمیخوایم خیلی گوش بزرگی براش درست کنیم دیگه. این گوشی که من براش بافتم این شکلیه، ببینید خیلی هم آسونه، 6 رج کلن داره. خب اول میام ماجیک رینگ میزنم و توی ماجیک رینگ 6 تا پایه کوتاه میبافم. ببینید این که چی زنجیره است، شروع میکنم 6 تا پایه میبافم. ببینید 1 2 3. خب ماجیک رینگ خیلی بزرگه، اینو کوچیک میکنم و 4 5 و 6 تا پایه توی ماجیک رینگ میبافم و این ماجیک رینگ رو جمع میکنم. اگر مبتدی هستید میتونید اولین پایه از هر رج رو بیاین و مارکر بذارید الان، ولی چون 6 رج بیشتر نداریم من مارکر نیاز ندارم، نمیذارم. خب ببینید 6 تا پایه بافتیم. حالا توی رج دوم توی هر کدوم از این پایه ها باید 2 تا ببافیم و در نهایت میشه 12 تا پایه. خب ببینید 2 تا پایه اول، 2 تا پایه بعدی، 2 تا 2 تا 2 تا و 2 تا و در نهایت میشه 12 تا. ما 3 رج باف میزنیم که افزایش داشته باشیم. 3 رج هم باف بدون افزایش، یعنی رج اول 6 تا پایه داریم، رج دوم 12 تا پایه داریم. من رو تصویر هم براتون می نویسم که راحت باشید، چون خیلی بافتش دیگه تکراری و آسونه. رج سوم 1 دونه پایه می بافیم، یه افزایش و 6 مرتبه این کار رو انجام میدیم و در نهایت 18 تا پایه داریم. خب بعد از رج سوم رج 4 5 6 بدون افزایش باف میخوره و توی هر رج 18 تا پایه دارید. بعد از اینکه 3 رج رو باف زدید شما نختون رو بلند قد میکنید به اندازه‌ای که بتونید بدوزید به کیفتون و گوشش هم تکمیل میشه. ببینید الان 2 4 6 8 10 و 12 تا من پایه دارم. رج سوم 1 دونه پایه میبافم تکی، بعد پای بعدی رو افزایشی میبافم. ببینید 2 تا میبافم توش. خب دیگه بدنه رو بافتین، این دیگه خیلی ساده است. خب و اینو دقت کنید که گوشش حتما اگر دولا میبافید به این صورت با نخ تکلا برای گوش باف بزنید. خب به این صورت 1 دونه و 2 تا. خب رج 3 رو که باف زدید بچه ها، بعد 3 رج بدون افزایش، یعنی هر کدومش 18 تا. ببینید رج اول 6 تا، رج دوم 12 تا، رج سوم شد 18 تا. خب رج 4 5 6 بدون افزایش میبافید و بافتمون اینجوری جمع میشه. خب این رو هم ببافید و بعد میریم بخش تبله. من اینو ببافم، تبله رو هم بهتون آموزش بدم و بعد اتصال و تزیینات و تمام. خیلی هم بامزه میشه، واقعا دوستش دارم و خیلی مشتاقم ببینم نتیجه کار چی در میاد در نهایت. خب اینو تموم کنم. خب دوستای نازنینم، برای قسمت تبله عرض تبله به خودتون بستگی داره. ببینید بچه ها، من با 5 تا پایه توی تبله بافتم و انجام دادم، ولی شما میتونید این عرض رو بیشتر یا کمتر بکنید، به خودتون بستگی داره. من برای این تبله 6 تا زنجیره میزنم و بافتم رو به صورت رفت و برگشتی انجام میدم. من اینو متصل کردم ببینم سایزش و اینا همه چی برای این سایزی که من دارم باف زدم اوکی هست که بعد آموزش رو بهتون دقیق بدم. خب ببینید 5 سانت و نیم شده عرض کار من. حالا من نمیدونم چرا چپه میگیرم، من چپ دستم، بچه‌ها وقتی متر رو باز میکنم اونطوری برام راحت تره. خب 5 سانت و نیم عرض تبله من شده و قسمت
ارتفاع تبله نسبت به بافتی که من انجام دادم با قطر 19 سانت رو بخوام بهتون دقیق بگم، اینو اول اندازه میزنم بعد بهتون میگم که چطور ببافینش. خب اینو وصل کردم ببینم سایزش اوکی هست. ببینید 40 سانت من اینو باف زدم. خب 40 در 5.5. حالا شما اگر دلتون بخواد میتونین تبله رو بلندتر یا کوتاه‌تر ببافید، ولی ببینید من اینطوری اینو فعلا متصل کردم تا بتونم بافتم رو دقیق انجام بدم. خب نخ رو دولام برمیدارم برای تبلم همینطور و قلابم هم همون قلاب بافت بدنه هست که 5.5 هستش. خب میام و شروع میکنم به زنجیره زدن. 6 تا زنجیره میزنم. ببینید 1 2 6. خب 6 تا زنجیره زدم. حالا کارو برمیگردونم بچه‌ها، به خاطر اینکه لبه کارمون قشنگتر بشه کارو برمیگردونم. این زنجیره اول رو رها میکنم و از زنجیره دوم توی این لوپ شروع میکنم بافت. ببینید اینجا قلاب رو وارد میکنم، نخو میگیرم و پای کوتاه میبافم. بسیار آسونه، هیچ چیز خاصی نداره، فقط اینکه نخمون یه ذره دولاه و قلاب خیلی بزرگی برداشتیم یه کمی بافتو سخت میکنه، وگرنه گوشش رو اگر بافته باشید با نخ تکلا خیلی احساس میکنید که بافت آسونی بوده. شما میتونید با نخ تکلا هم بافت بزنید، تعداد رج ها رو بیشتر بکنید و بافتتون رو همینطور ادامه بدید. اما من فکر میکنم که وقتی که دولا هست هم کیفتون محکم تر میشه، هم اگر بچه بخواد استفاده کنه دیگه نگران این نیستید که کیف مچاله بشه و یکم شکل زشتی به خودش بگیره. خب من 5 تا پای کوتاه میبافم. خب در انتهای رج این نخ رو محکم میکنید. خب بعد هم این نخ رو لابلای بافتتون مخفی میکنید. حالا میایم و یه ذره قد این حلقه رو بلند میکنیم. بچه ها اینجا زنجیره نزنید کارو برگردونید، چون وقتی زنجیره میزنید کار برمیگردونید یه ذره کارتون کج میشه. خب اینطوری خیلی صافتر میشه. یه ذره قد حلقه رو بلند میکنید، کار رو برمیگردونید و شروع میکنید توی این پایه ها دونه دونه پای کوتاه بافتن. ببینید یه دونه اینطوری قلاب رو وارد میکنید، دومی رو میبافید، قلاب وارد پایه میشه، پایه سوم رو میبافید و به همین ترتیب چهارم و پنجم. اگر مبتدی هستید حتما تعداد پایه ها رو بشمرید که پایه ها کاهش یا افزایش پیدا نکنه تو هر رج. خب این رج رو تمام کردم. یه ذره قد حلقه رو بلند میکنم، کار رو برمیگردونم، مجدد 5 تا پایه میبافم و این کار رو تا ارتفاعی که خدمتتون عرض کردم این باف رو همینطور به صورت رفت و برگشت انجام میدید تا قد تبله کیفتون به اندازه مورد نظرتون برسه. بعد نخ رو قطع میکنید و میریم برای اتصال بخش ها به هم. و همین راحتی بچه ها ببینید اینو بافتم. دوباره این قد حلقه رو بلند میکنم، کار رو برمیگردونم و دونه دونه توی این پایه ها بافتم و انجام میدم. خب این کار رو انجام بدید تا ارتفاع تبله به اندازه‌ای که خدمتتون عرض کردم بشه. حالا من میام و کارم رو شروع میکنم به دوختن. بچه‌ها ببینید ما باید کار رو بدوزیم و اینجا نیاز به سوزن داریم. قبل از اینکه بخوام کار رو بدوزم میتونم این رو وصل بکنم. ببینید شما این قسمت باف رو که نخش رو جدا کردید میتونید توی قسمت گوشه بذارید، جایی که تبله وصل میشه این طرفش رو اینجا بر من قرار میگیره، این طرف، این هم به این صورت. ببینید اینجا هم دقیقاً جاییه که تبله وصل میشه. میتونیم به خاطر اینکه این تیکه مهار بشه و اون حالت پلکانی یه ذره داره دیده نشه بیایم این رو هم از اینجا متصل بکنیم. خب پس حتما قبل از اینکه پوزه رو وصل بکنید بدونید که این کدوم قسمت قرار میگیره، اینو علامت بزنید. این قسمت پوزه هم ببینید دو رج میایم بالاتر. ببینید این که یک رجه، یه رج میایم بالاتر و این رو میذارید. ببینید این قسمت پوزه اینطوری اوکی هستش که اینجا قرار بگیره، یعنی دو رج بالاتر اینطوری قرار میگیره و من این رو شروع میکنم به دوختن به بدنه
این دیواره این. ولی همونطور که گفتم این میخوام قسمت پایین قرار بگیره. خب قبل از اینکه این رو اوکی بکنم مجدد میام این رو اینجا میذارم و چک میکنم ببینم این الان درست قرار گرفته یا نه. بله این الان اینجا اوکی هستش. یه مارکر میذارم تا سوزنم رو بیارم این قسمت بدونم که در امتداد این شروع کنم به دوختن و دوخت رو به صورت مخفی انجام میدم. با این نخ میرم این طرف و با این نخ تا اینجا دوختم رو انجام میدم. دوستای نازنینم دوختش اصلا کار سختی نیست، یعنی چیز پیچیده نیست. من چند تا از دوخت ها رو بهتون میگم که انجام میدم، بعد شما دیگه خودتون راحت میتونید این کار رو انجام بدید. ببینید من میام این سوزن رو اینطوری وارد میکنم. خب سوزنم رو عوض میکنم به خاطر اینکه یه مقدار این تهیه این سوزن ضخیمه. خب و دوخت با سوزن بلند بر من راحت تر. خب حالا ببینید بچه ها پشت این کار خب اگر بخوام دوخت رو بزنم میام از لابلای این، خب از لابلای این دوخت ها این سوزنم رو عبور میدم. این کار رو میتونید بدون اینکه حالا کارو سخت بکنید هم انجام بدید، اما چیزی که هست به نظر من اگر داخل کارتون هم خیلی تمیز باشه خب قطعا ارزش کارتون بالاتر میره. خب هدایت کردن نخ باید به طرفی باشه که شما میخواین کوک بزنید. خب یعنی این طرف تر که من میخوام. ببینید این رو اینطوری میکشم، بعد اینجا نخم رو وارد میکنم و حتما اینو فیکس کنید بچه ها، بعد دوختتون رو بزنید. ببینید اینطوری، خب این شکلی. حالا اینو که زدید میایم توی پایه بعد میتونید از لابلای اینها ببینید اینطوری دوختتون رو انجام بدید. حتی همونطوری که گفتم میتونید اینطوری بدون اینکه خیلی دوخت مخفی بخواین انجام بدید دوختتون رو بزنید، سخت نگیرید چون اصلا داخل کیف میره و دقت کنید که حتما اینو سر جای خودش دوخت بزنید، تکونش ندید. خب به همین ترتیب اول با این طرف من این دوخت رو میزنم. دو نوع گفتم، دوخت تمیز رو گفتم که چطور انجام بدید. من خودم ترجیحم دوخت تمیز هست که از زیر این لوب ها نخم رو عبور بدم که دید نداشته باشه، ولی این میره داخل کیف و این کوک ها دیده نمیشه. اگر خواستید خیلی اذیت احساس کردید میشید این کار رو هم میتونید انجام بدید. ببینید من اینو قشنگ دوخت میزنم، بعد اضافه نخم رو لابلای واف مخفی میکنم. این طرف رو هم همینطور قشنگ دوخت میزنم و این قسمت پوزه رو میچسبونم. فقط دقت کنید که پوزه طوری قرار بگیره که فاصله از اینجا تا اینجا و اینجا تا اینجا فاصله یکی باشه. میتونید با یه سوزن اینو فیکس کنید که تکون نخوره. خب از چند جا اینو فیکس کنید. من با این سوزن اینو فیکس میکنم. اینم یه سوزن دیگه این شکلی فیکسش میکنم. این سوزن ها تیز نیست و خیلی راحت این اینجا قرار میگیره و من دوختم رو انجام میدم. خب پس این از دوخت پوزه و بقیه دوخت ها بچه ها خیلی آسونه. مطمئنن دیگه اینقدر هنرمند هستی که دوخت ها انجام میدی، ولی من براتون توضیحات دوخت ها رو میگم. این طرف رو که دوختید بعد تبله رو بهش میدوزید، بعد اون طرف دیگر رو به تبله میدوزید یا برعکس تبله رو به اون قسمت که فیکس کردید میدوزید، بعد این رو میاین و روی تبله به همون شیوهی که بهتون گفتم سوار میکنید. من اینو میدوزم، تبله رو هم میدوزم، بعد میام اتصال این رو بهتون میگم و همچنین اتصال گوش هاشو و بعد چشاشو، بینیشو و تمام. خب دوستای عزیزم من این قسمت رو گوشش رو وصل کردم، بعد میام این قسمت رو وصل میکنم و بهتون میگم که چطور به تبله کامل بدوزیدش. همونطوری که توی ویدیو نوشتم من این قسمت پوزه رو اومدم دیدم خیلی بزرگ میشه و بامزه نمیشه، اومدم با نخ تکلا بافتم و 2 4 6
7 رج رو بافت زدم و لبه کار هم همون بافت تزیینی رو انجام دادم. این مدل رو به خاطر اینکه کلا مدل های عروسکی خیلی قیافش برای خود من شخصا مهم هست، برای همین تا لحظه آخر احتمال داره که یه چیزاییشو تغییر آدم بده، به خاطر اینکه برام خیلی مهمه که این کیفه خیلی بامزه بشه. حالا تا اینجا که خوب شده و منتظرم که نتیجه نهایی رو ببینم. اگه دوستانی که از قبل منو میشناسن، من قبلا عروسک بافی هم میکردم و همیشه مرحله آخر عروسک ها برام خیلی هم جذاب بود، هم یه ذره هیجان داشتم که خب الان قراره چه شکلی بشه. این کیف هم دقیقا همین حس رو بهم میده، چون که واقعا نمیدونم در نهایت چه شکلی میشه. البته شما اول ویدیو دیدید، ولی در حال حاضر چون من دارم بافت این کیف رو همراه با شما میزنم و هیچ ایده‌ای ندارم که در نهایت چه شکلی خواهد شد. البته فکر کنم بامزه بشه، ولی خب چقدر بامزهش دیگه بستگی داره به اینکه در نهایت این بافت از چه چشم و بینی استفاده بکنیم براش. خب من الان این گوش رو نصب کردم، ببینید چقدر قشنگ شده. میخوام بهتون نصب گوش رو آموزش بدم و بعد از اون نصب تبله و دیگه قسمت بینی و چشاشم که سلیقه‌ای هستش. حالا من چند تا بینی و چش و اینها گذاشتم، ببینم در نهایت به کدوم یکی از اینا بیشتر میشین و زیباتر میشه. خب ببینید بچه ها، من از جایی که نخ رو قطع کردم میام، ببینید من اینجا سوزن رو وارد این قسمت میکنم. خب به این صورت وقتی از اینجا وارد کردم میام دوباره زیر این گندمی، خب و در امتداد روبروش رو نخش رو میگیرم و اتصالش رو انجام میدم. ببینید من گوش رو دقیقاً این قسمت کنار تبله وصل کردم، کنار لبه تبله. خب شما میتونید خودتون به سلیقه خودتون اینو جابجا کنید و هر شکلی که دلتون بخواد باف بزنید. مهم و اصل کار این هستش که شما تکنیکاشو یاد بگیرید، اتصالاتشو یاد بگیرید، بعد دیگه خودتون میتونید تغییر بدید. مثلا میتونید برای قسمت بینیش از گلدوزی استفاده کنید، برای چشاش گلدوزی بکنید یا از دکمه استفاده کنید. دیگه این واقعا به خودتون بستگی داره که تزیین این کار رو به چه صورت انجام میدید. مثلا میتونید براش نمیدونم سیبیل بذارید، دهم بذارید، به خودتون بستگی داره. من الان واقعا هیچ تصوری ندارم که این در نهایت میخوام چه چیزایی بهش اضافه کنم. میتونید پاپیون بزنید قسمت گوشش و دیگه این جینگولی مستانهاش به خودتون بستگی داره. من تکنیکا رو بهتون میگم و در نهایت میگم من شاید مثلا این آموزش رو ضبط کنم، بشینم نگاش کنم، بگم اینم مثلا اضافه بشه. بعد دیگه اگر اضافه کردم هم تو پیج اینستاگرام هم عکسش رو خواهم گذاشت که شما ببینید، همین که احتمالاً عکس کاور همین ویدیو رو نسخه نهایی شدش رو بذارم. و من این کیف رو دارم برای تولد یه دختر بچه 3 ساله میبافم که میخوام بهش هدیه بدم و دیدم که این کیف خیلی بامزه است، هم برای مهد کودک خیلی خوبه، همین که بچه ها با لباسایی که الان توناژ رنگ نود دیگه خیلی بیشتر میپوشن، این مدل کیف خیلی خوشگل میشه. خب ببینید بچه ها، من همینطور که با شما صحبت میکنم دارم دوخت رو میزنم و یه دور اول لبه بیرونی رو دوخت زدم و الان این لبه پشتی رو دارم دوخت میزنم و در نهایت گوش خیلی محکم میشه به کار. خب دوختش دیگه خیلی بچه ها سلیقه‌ای هست. شما شاید مثلا یه تکنیک خیلی جالبتر برای اتصال پیدا کنید، مثلا گوشو به هم بست بزنید دو طرفشو، بعد اون بست ها رو دلتون بخواد اتصال بدید. اینو خیلی دیگه سلیقه‌ایه. من فقط یه بخش از این اتصالات رو بهتون میگم، بعد دیگه شما خودتون به خاطر اینکه آموزش کامل باشه و چون به صورت رایگان در اختیارتون قرار میگیره، خدای نکرده این ذهنیت ایجاد نشه که خب حالا یه آموزش بود همینجوری سر و تهش هم اومد، من نفهمیدم چی شد
واقعا ویدیو گرفتن از اینکه مخصوصا برای این بافتایی که آدم نمیدونه مثلا نتیجهش رو قراره چطور در نهایت داشته باشه، خب سخته. و من مثلا برای این قسمت پوزال دستم هم هی زخم کردم با این سوزن، بر قسمت پوزه هی بالا پایین کردم، دیدم نه اصلا اونو دوست ندارم. بعد دیگه آموزش رو ضبط کرده بودم براتون، دیگه نمیشد اون قسمت رو کات کنم، براتون نوشتم رو تصویر توی ادیت ها. ولی خب منظورم اینه که میتونم مثلا بگم خب اینو خودتون بدوزید، ولی ترجیح میدم که این کار رو انجام بدم. خب بچه ببینیم ما الان باید این قسمت رو بدوزیم. من این نخ رو کوتاه اشتباه کردم، کات کردم، باید این نخ رو بلندتر کات میکردم. حالا اشکالی نداره، به شما دوخت و آموزش میدم، بعد نخ رو اضافه میکنم، چیز خاصی نیست و اتفاق خاصی نمیفته. ببینید این دوتا نخ رو بهتره دوخت بزنید که این قسمت کامل، ببینید اول این نخ رو منظم میکنه که این قسمت کامل دوخته بشه. خب دوخت رو هرچی مخفی تر بزنید خب بهتر هست دقیقا. خب ببینید بچه ها، من این رو اینجا به این صورت دوخت میزنم. نکته که در رابطه با این کیف هست این هستش که شما انتخاب میکنید که میخواین دسته کیف رو از جنس خود این بافت بزنید یا دوست دارید بند بهش وصل بکنید. من فعلا بند چرمی ندارم برای این و هنوز تصمیم نگرفتم که میخوام مدل بندش رو به چه صورت باف بزنم. اما من توی کیف پاسپورتی نارنجی که براتون تازگی گذاشتم یه مدل بند خیلی خوشگل بهتون آموزش دادم که شما میتونید همون مدل بند رو با نخ دولا یا سلا باف بزنید و به این کیف وصل بکنید، یا اینکه میتونید از بندهای آماده استفاده بکنید. این خیلی سلیقه‌ای هستش. اگر هم بخوان یه بند پهن ببافید دقیقاً مثل بافت طبله مثلا 3 تا زنجیره بزنید و توی هر رگ 3 تا پایه ببافید و بعد اینو وصل بکنید بسته به قد اون کسی که داره این کیفو استفاده میکنه که اصولا بچه ها هستن. میتونید این بند کیف رو به سلیقه خودتون، ببینید بچه ها من اینو دارم میدوزم دیگه این شکلی مثل تقریبا مثل گوشه. خب فقط اینکه اتصال رو طوری بزنید که خیلی دوختش دیده نشه. خب و ببینید محکمم قشنگ این رو بکشید که نخ آویزون نباشه. خب این بافت لبه، بافت تزئینی رو که میزنید، چون که ما این دوخت ها رو لابلای بافت تزئینی رد میکنیم خیلی دیده نمیشه، ولی اگر بافت تزئینی رو نزنید لبه کار یه ذره رد دوخت ها دیده میشه. برای همین من گفتم این بافت رو بزنید خیلی بهتر. ببینید چون وقتی نخ رو میکشم بین بافت تزئینی اونقدر دید نداره. پس شما برای اینکه این دسته کیف رو انتخاب بکنید من براتون توضیح دادم که از چه مدل هایی میتونید استفاده بکنید. خب بچه ها من تا انتها این رو باف میزنم، ببینم دسته کیفی پیدا میکنم توی کمد هم که براش وصل کنم، یا اینکه آیا میخوام دسته کیف آماده. ببینید خیلی الان بانمک شده. حالا بعد از اینکه اینو دوختم نخم رو قطع میکنم. حالا بچه ها ببینید شما میتونید این قسمت بینیشو به صورت یه هفتی اینطوری یه مثلث گلدوزی کنید، یا میتونید از این بینی های آماده، حالا من 4 مدل بینی دارم که همونطور که گفتم و این دکمه ها رو هم دارم و این چشمای عروسک رو نمیدونم الان کدومش بامزه تر میشه. ببینید این مدل ها رو بهتون نشون بدم. این مدل های لپه‌ای هستش که اینطوریه، ببینید کفش تخته. بعد یه مدل دکمه دارم که اینجوری دکمهش اینطوری پشتش دوخت میخوره. یه مدل دیگه دکمه دارم که این پشتش برجسته نیست و سوزن از قسمت داخل خود سوزن عبور میکنه. یه مدل از این مهره های این شکلی دارم و الان 4 مدل چشم دارم که باید ببینم کدوم یکی به این عروسک میخوره. خب ببینید این یه مدله، این یه مدله، این هم لپه‌ای، اینها هم که
اینجوری مهره های گرد مشکی. خب بعد بینی هم ببینید چند تا داشتم، چون من قبلا عروسک بافی میکردم این چیزا رو زیاد دارم توی کمدم. ببینید باید تصمیم بگیرم که این بینی رو بذارم، یعنی سخت‌ترین قسمت کاره، این بینی این پوزه رو بذارم، این خیلی بامزه است، یا اینکه اینو بذارم. باید اینا رو دونه دونه هی تست کنم، نگاش کنم و تا کامل این رو ندوزم و فرمش رو ایجاد نکنم نمیتونم تصمیم بگیرم. ولی شما اول ویدیو دیدید که من از کدوم انتخاب کردم. بالاخره مهم اینه که شما بافت رو انجام بدید و این بخش های دیگه تزییناتش به خودتون بستگی داره. حتی شما میتونید مثلا از یه مثلث استفاده کنید، نمد مشکی، 2 تا چشم مشکی، 2 تا مهره یا 2 تا گردی مثلا گره ایجاد کنید، گلدوزی بکنید دیگه. اینا به خودتون واقعا بستگی داره. من اینو تموم میکنم، تصمیممو میگیرم. همونطوری که گفتم خیلی وسواس دارم برای قیافه این که بامزه بشه. حتما باید بخار بخوره. ببینید اینجاش اینطوری رفته تو. بعد از اینکه قشنگ دوخت و انجام دادم بخارش میدم، صاف و صوفش میکنم. بعد تصمیم میگیرم که بندشو به چه صورت بزنم. اصل این کیف این شکلی هستش. بچه امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. اگر سوالی دارید حتما میتونید توی گروه رفع اشکالی که داریم عضو بشید و سوالات رو بپرسید. پیج اینستاگرام هم حتما دنبال کنید. این کانال رو هم حتما سابسکرایب کنید، به خاطر اینکه الان که دارم این آموزش رو ضبط میکنم ماه جدید کلی آیتم آموزشی در رابطه با مدرسه خواهیم داشت و به خاطر اینکه الان در حال حاضر اواخر مرداد ماه هستیم، شاید بعدها که این ویدیو رو ببینید خب خیلی تاریخ متفاوت باشه و در ادامه ویدیوهایی که خواهید دید و آموزشایی که براتون میذارم آموزشای خیلی خاصه برای دوستانی که دانشجو هستن یا دبیرستانی هن یا دبستانی هستن، فرقی نمیکنه. حتی برای کسایی که کار اداری انجام میدم و مثل خود من کلا به چیزایی مثل نوشت افزار و اینها علاقه من هستن، میخوام که آیتم های آموزشی فوق العاده ای بذارم و آیتم هایی که براتون در نظر گرفتم آیتم هایی هستش که نه فقط برای مدرسه به درد میخوره، بلکه برای خودتون که هنرمند هستین، برای قلاب هاتون، وسیله هاتون و همه خنزر پنزر هایی که داریم هممون به درد میخوره. پس ازتون میخوام که حتما این کانال رو دنبال بکنید، حتما همراه باشید. گروه رفع اشکال هم خواهیم داشت و به زودی تمام آیتم ها رو براتون توی پیج اینستاگرامم اعلام خواهم کرد که به چه صورت هستش. خواستم اینجا هم این مسئله رو مطرح کنم. در حال حاضر که دارم این ویدیو رو میگیرم مرداد ماه 404 هستیم. خیلی دوستتون دارم بچه. امیدوارم که کار خوشگل ببافید. عکس تموم شده این هم که اول کار دیدید، فقط مونده نصبش. یه نکته دیگه هم بگم که شاید شما بگید که من اینا رو با چی بچسبونم. بهترین چسب برای چسبوندن بینی چسب حرارتی هست و برای چسبوندن چشم ها چسب هایی که به نام E8000 توی بازار هستش که برای چسبوندن مروارید و این چیزها استفاده میشه. چشم عروسک نوک تیزی داره و این چشم ها رو میتونید بچسبونید. حتی میتونید این چشم ها رو بالای این قسمت پوزه هم بچسبونید. حالا میگم من باید اینو خیلی تست کنم ببینم چی جوریه. الان چون دارم تو دوربین نگاه میکنم خیلی نمیتونم تشخیص بدم. بعد اینو بذارم رو به رو و ایننه چقدر بامزه شد. خلاصه بچه خیلی دوستتون دارم، خیلی پرحرفی کردم ولی واقعا ذوق میکنم. کودک درون الان فعال، فقط دوست دارم برم تمومش کنم و ببینیم که نتیجه چی میشه. شما اول ویدیو، چون که اون قسمت اول رو آخر من همیشه ضبط میکنم، نتیجه رو دیدید و زودتر از من الان نتیجه رو دارید. خلاصه که خیلی دوستتون دارم. مراقب خودتون باشید. حتما این کانال رو سابسکرایب کنید.